Hi everybody, how are you today? I'm Rustin and welcome to IELTS by Rustin channel. درود به بچه‌های عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز جلسه 26 از تدریس کتاب مایندست فور آیلتس هستش و میخوایم درس جدید رو یعنی 4 Food and Drink رو استارت بزنیم. Unit 4 Food and Drink Reading. In this unit you will learn how to 1. Locate and match information from a text. خب اولین بولت پوینتمون چیه؟ قراره چه نوع تسکی رو کاور کنیم؟ Locate and match information، یعنی اینکه بیایم اون اینفورمیشن رو در درجه اول لوکیت کنیم، یعنی جاشو پیدا کنیم در داخل متن تو تکست و بعد مچش کنیم با اون تکست. 2. Complete gapped sentence، همون جای خالی پر کردنه، یعنی یه سنتنسی رو از توی متن برمیدارن، یه لغت تا 3 لغت مثل همیشه خالی میزنن و ما باید از تکست پیدا کنیم و جایگزین کنیم. 3. Correct common errors in the use of countable and uncountable nouns. یه سری اشتباهات رایج رو قرار ما correct بکنیم. در مورد چی؟ در مورد اسامی قابل شمارش و غیر قابل شمارش. And the last one, use some, any, much and many. نحوه استفاده از some, any, much و many رو میخوایم یه دور دیگه با هم دیگه تو این درس مرور کنیم. Laden. Find the foods in the picture and then put the foods words into the correct column. Countable or uncountable. خب یه سری لغات الان داده که همه مربوط به غذا میشه. ما باید این غذاها رو که شکلشون هم همه اینجا هست سمت چپ هست، با توجه به اینکه کانتبل هستن و آن کانتبل هستن یعنی قابل شمارش هستن یا قابل شمارش نیستن، برداریم و بذاریم توی این تیبلی که سمت راستمون هست. میخونم اول یه دور. برگر، سیریال، چیپس، curry, fish, mashed potato, chicken, noodle, rice, salad, toast, vegetables. Example, apple is a countable noun. We can say 3 apples. خب سیب قابل شمارش میتونیم بگیم 3 تا سیب. دومی bread is an uncountable noun. We can't say 3 bread. میخواد بگه که نون قابل شمارش نیست و ما نمیتونیم بگیم 3 تا نون. تو زبان انگلیسی اینجوری. خب اولا این غذاها اسمشون رو میگم از اول تا آخر، از 1 to from 1 to 8. 1. Curry rice. 2. Cereal. 3. Mashed potatoes. 4. Fish chips. 5. Noodles, vegetables and chicken. 6. Chicken salad. And 7. Toast. 8. Burger. حالا countable و uncountable. اولی قابل شمارش، دومی غیر قابل شمارش. The first one. اولی burger. از چی شد؟ burger. دومین غذای countable قابل شمارش چیپ و بعدی noodles و آخری vegetable. اینو ویژیتیبل نخونید بچه ها، ویجیتبله. ویژیته اصلا اینجا تلفظ نمیشه. ویجیتبل اون ایه اصلا فقط در حالت املا و دیکتیشن نوشتاری دیده میشه، خونده نمیشه. uncountable نه. حالا uncountable فود ها سیریال ها بعضی سیریال هم میگن سیریال. 2 chicken. 3 curry. 4 fish. 5 mashed potato. 6 rice. 7 salad. And the last one 8 toast. اوکی خب اینا اسامی یا حالا غذاهای قابل شمارش و غیر قابل شمارش بودن که در این اکسرسایز داشتیم. تو اکسرسایز 2 یه اکتیویتی داره. answer these questions یا the questions. Which of the foods above do you eat regularly? کدومی که از این غذاهایی که بالا گفته شد رو شما regularly معمولاً به صورت متداول میخورید؟ 2. Which do you like dislike? کدومش رو دوست دارید کدومش رو دوست ندارید؟ و 3.
What foods are typical of your family؟ کدومی که از این غذاهایی که خوندیم جزء غذای تیپیکال معمول و روال کشور شما هستش. خب یه سری غذا رو بیشتر میخورن، یه سری غذا رو امکان داره اصلا نخوریم ما. اینو میتونید به صورت یه اکتیویتی اسپیکینگ درش بیارید. سوالا واضحه، جوابا هم که شخصی خودتونه با توجه به آپشن هایی که در اکسرسایز 1 داشتید. منظورم اون غذا است. دیگه چیز نداره، میریم برای صفحه بعد. Locating information in the text. الان قراره اون جاهای اینفورمیشن ها، اطلاعاتی که نیاز داریم از تو تکست برداریم و پیدا کنیم. میخوایم این تکنیک رو یاد بگیریم، لوکیتش رو کنیم، جاگذاریشون رو بفهمیم کجا هستش. 3. Read the text in 1 minute, then cover it on. Tell your partner what you can remember. میگه یه دقیقه مثلا تکست رو اسکیم کنید. هر پارتی، هر شخص نظر خودش رو در مورد غذا گفته و این تکست اصلا هدینگش هست food culture shock، یعنی اون شوک فرهنگی که در مورد غذاهای جاهای مختلف، کشورهای مختلف به طرف وارد میشه، مثلا food culture shock. خب ما یه دقیقه میایم یه دور خیلی تیز روزنامه‌وار میخونیم و میگه که حالا به پارتنرت بگو که چه چیزی یادته از این تکسی که خوندی، به صورت خیلی خلاصه. من رو خونیاشو انجام میدم یکی یکی. A. Charles. You would think that eating with your fingers would be easy. In the US, there are only certain things you can eat with your fingers, like burgers, for example, and that's easy enough. When I went to South India, though, I realized that it is a whole new skill to learn to eat rice and curry with your fingers. You have to mix the curries together and with the rice and form a ball. Dal is particularly helpful as a kind of glue. You use your finger, never the palm of your hand, and use your thumb to pop it into your mouth. Although I knew where my mouth was, but my first few attempts was a disaster. There was food everywhere. حالا اون دالم بچه تو پاورقیش نوشته دال چی هستش. Is a lengthy curry widely eaten in the Indian subcontinent. این یه اطلاعات اضافه تکست بود، چون لغت خاصی نیستش که شما بتونید معنیشو بری در بیاری. یه نوع کری هستش که مخصوص هنده، به خاطر همین ستاره زده و در پاورقیش توضیحاتش نوشته. خب این تجربه چارلز بود از غذا خوردن با دست، که خودش یه آمریکایی بوده و رفته هند و اون کالچر شاک فود این بودش که دیده تو هند خیلی راحت با دست غذا میخورن و اولش find it difficult to eat with hands و کم کم یاد گرفت. B. Alfredo. For me, when I travel, the fast food culture always shocks me. I can't believe there are people in the world who live on junk foods. Junk food بچه همون غذا هله هوله‌ای و فست فود و تنقلات و اینا رو میگن. Like burgers and just grab a sandwich for lunch. Back home, food is very important to us. We cook fresh food for lunch and dinner and sit down and eat as a family at least once a day, twice at weekend. A lot of people grow their own vegetables and keep chickens. Food is part of your identity. So, what are you saying about yourselves when you eat some rubbish which contains chemical and goodness knows what else? The worst things I've seen on my travel is a baby being given a fizzy drink in a bottle. Fizzy drink همون نوشابه بچه گاز داره، میتونه نوشابه و سودا اینا باشه. That really shocked me. خب این آلفردو بوده، مکزیکیه. گفته که معمولا خوردن تایپ غذای فست فود باعث میشه که من شوکه بشم وقتی سفر میکنم. فود در کشور خودشون خیلی مهمه، غذای تازه میپزن، از اینگریدین های تازه استفاده میکنن برای غذا درست کردن، با خانواده میخورن حداقل در هر روز یه وعده و در ویکند اشاره کرده 2 بار. و اینکه مردم خیلی راحت با یه ساندویچ و همبرگر و اینا وعده‌های شام و نهارشون رو میگذرونن، براش خیلی تعجب انگیز بوده. C. Kwang Shi. I enjoy trying food from different countries, but what interests me more is the culture and habits surrounding food and eating. In China, when we go to a restaurant with colleagues,
When we are offered something, we say no thanks, even though we want it, because the person will definitely repeat the offer. In other countries, though, no means no. So if you're just trying to be polite and don't take it the first time, you will end up with nothing. To me, it feels wrong to take something the first time it is offered. So it took me a while to get used to that when I traveled abroad. خب این کنشی ما بچه ها مثل ما ایرانی هاست. این فرهنگ تعارف جوری که مشخصه تو چین هم وجود داره. میگه موقعی که مثلا ما تو چین با کالیکای خودمون، همکار خودمون میریم برای غذا خوردن و اینا تو رستوران، معمولا اولین بار وقتی به ما یه چیزی تعارف میکنن ما میگیم نو، حتی اگر بخوایمش. کاملا مثل ایران دیگه، اون تعارفای الکی که میکنن. و میگه چرا ما میگیم نه؟ به خاطر که مطمئنیم the person will repeat the offer، که اون شخص حتما اون پیشنهادش رو دوباره تکرار میکنه. اما توی خیلی از کشورهای جهان نو یعنی نو. اگه قرار باشه یه نفر بهتون تعارف کنه و شما بگید نو، یه چیزی بهتون نمیرسه. و اینی که من خودم گفت وقت میخوام تا خودم آداپته کنم با این کالچر، این یه خورده براش شاکینگ بوده نسبت به کشوری که خب خودش زندگی میکرده و چین بوده. D. Pauline. Being a vegetarian is so easy here in the UK that we forget that not everyone in the world understands vegetarianism. For vegans, the situation is even more difficult. Probably the best place I've been to is India, as everything is divided into veg or non-veg. So you know exactly what you're getting. In many countries, they don't even realize that there is a concept of not eating meat for ethical reasons. In many parts of the world, meat equates to prosperity. So the idea of going out for a meal and not having meat is alien to me. I have traveled to places where, as a vegetarian, all I have been able to eat is salad, fruit, and chips. I'm glad to get home where we have special vegetarian products. اینم پاولاین بوده که از UK یعنی انگلیس اومده و میگه که مشکل سر این که ویژیتریان ها، گیاهخوارا، معمولا به مشکل برمیخورن اگه کشورهای دیگه سفر کنن، چون بیس سر اینه که خب معمولا همه گوشت خورن و گوشت میخورن. و بهترین جایی هم که گفت من بودم توش، یعنی تا الان بهش سفر کردم، هند بوده، چون اونجا همه چیز، یعنی همه غذا به دو دسته سبزیجات، یعنی با سبزیجات بدون سبزیجات تقسیم میشه، یعنی مخصوص گیاهخوارا و اونایی که خب به صورت روال غذا میخورن. و تهش هم گفت که حالا خدا شکر که برگشتم به خونه و اینا، چون که خونمون ما غذاهای مخصوص یا محصولات مخصوص گیاهخوارها رو داریم. و اینم کالچر شاکش ویژیتریان نبودن در بیشتر جای جهان بوده یا نداشتن اون سبک از غذا. و بچه اگر تا اینجا ویدیو خوشتون اومده لطفا سابسکرایب کنید کانال رو، لایک و کامنت هم یادتون نره، و همچنین کانال من رو برای دوستان عزیزاتون شیر کنید. E. Eileen, I think breakfast is the meal where food culture shock really hits you. In Australia, there are certain food you eat for breakfast and certain food you don't. We usually eat cereal or toast, maybe yogurt and fruit. We would never eat chicken or vegetables. But when I traveled in Asia, I realized that in many places there is no difference between breakfast and dinner. Rice, curry, noodles, soup, steamed vegetables, and fish all appeared at breakfasts. Even though I love all those things, I just can't face them at breakfast. خب آیلین از استرالیا میاد، میگه ما معمولا در وعده صبح واسه صبحونه یه تیپیکالی داریم، غذامون محدود به چند تا غذای خاص میشه که خب خودش نام برده، سریال و توست و بعضی اوقات میگه یورت و فروت میخوریم، و هیچ وقت نمیایم مرغ و مثلا سبزیجات و اینا رو برای صبحونه استفاده کنیم. اما میگه موقعی که سفر کردم به آسیا I realized that in many places there is no difference between breakfast and dinner. فهمیدم که بین وعده‌های غذایی از لحاظ تنوع غذا و اون سبک غذا خوردنشون تفاوت خاصی نیست. یعنی اون چیزی که برای دینر میخورن رو میتونن سرو کنن برای برکفست. که میگه با توجه به اینکه من خوشم میاد از همین غذاهایی که گفتم میخورن تو صبحونه،
I can't face them. بچه یه اصطلاح میگه نمیتونم باشون کنار بیام. برای چی؟ برای breakfast. I can't face them اینجاست. But I just can't face them at breakfast. یعنی برای صبحونه نمیتونم باشون کنار بیام. خب 4. Quickly find information following information in the text. خب الان بچه ها 6 تا سنتنس که از توی تکست برداشته آورده به عنوان مثال برای ما گذاشته به عنوان سوال و 6 تا جا خالی داریم. قراره که این جا خالی ها رو با توجه به این خطی که این سنتنسی که از تکست برداشته ما بریم اون جا خالیه اون حرف مورد نظر اون لغت مورد نظر رو پیدا کنیم توی اینجا بنویسیم و جمله رو کامل کنیم. ورود پوینتش هم میگه some question requires you to find very specific information quickly. یه سری از سوالات میگه نیازه که شما یه سری از اطلاعات خیلی خاص رو تیز پیدا کنید. این تایپ از سوالایی که الان داریم کار میکنیم به ما کمک میکنه که تو این اکسرسایز ها قوی بشیم. خب a food that can be used as a glue. خب اون غذایی که اون حالا خوراکی که میتونه به عنوان چسب استفاده بشه چی بوده؟ همون لغت خاص دال بوده که تو زمان توی کشور هند مورد استفاده قرار میگرفت. اگه بخوایم تو جاشن تو تکست عنوان کنیم نشون بدیم میشه اینجا که هایلایت کردم دال is particularly helpful as a kind of glue. کاملا نوشته همون گلو رو که میشه چسب گلو رو به کار برده و دال هم که دال دیگه نوشته. خب میریم برای سوال بعدی. سوال بعدی a meat not usually eaten for breakfast in Australia. A meat not usually eaten یعنی اون گوشتی که معمولا خورده نمیشه به عنوان صبحونه در استرالیا چی بود؟ چیکن بود و اینجا میشه نگاه کنید we would never eat chicken or vegetable. اینم گفته بود که ما هیچ وقت حالا چیکن یعنی مرغ و وجیتبلز رو نمیخوریم برای صبحونه. سوال بعدی A country where no doesn't always mean no. خب این چین بود دیگه. اون پسر چینی گفتش که ما معمولا اگه چیزی رو هم بخوایم در ولی اول بهمون تعارف بشه نو میگیم. چرا؟ چون واقعا نو به معنی نو نیست و مطمئنیم که طرف برای بار دوم از ما میپرسه. An example of a junk food burgers بود که اون پسره گفتش که من تعجب میکنم که چقدر جانک فود رو استفاده میشه. جاشون هم بچه‌ها میرم همه رو بهتون نشون میدم. هایلایت کردم براتون. A country which is easy for vegetables. کدوم کشور بودش که easy for vegetarians برای گیاهخوارا اوکی بود، خیلی راحت تر بود. خب اون دختری که انگلیسی بوده گفت بهترین جایی که من از این لحاظ بودم توش یا بهش سفر کردم هند بوده، چون همه چیز به دو تایپ برای گیاهخوارا و غیر گیاهخوارا تقسیم میشه. پس ایندیا بود. و a food eaten with finger in the US برگر بود. حالا جای چارت سوال دیگر رو میخوام بهتون بگم. خب اولی اون چاینایی بود. سوال 3 اینجا we say no thanks even though we wanted. ما نو میگیم با اینکه احتیاج داشته باشیم و اینجا نمیشه یکم پایین تر اگه بیاید دقیقاً اینجا می نویسه که in other countries بعد گفته که though no means no. تو کشورهای دیگه گفته نو به معنی نو، اما تو کشور خودش میگه ما میگیم نو بخواد با توجه به اینکه حتی بخوایم اون چیزو. 4 که برگر بود اینجا تو آلفردو گفته junk food like burgers. به وضوح بچه نوشته دیگه خودش خوش گفته junk food like burgers مثال زده. این سوال خیلی ساده بود پیدا کردنش. 5 هم هند بود که اینجا پاولاین گفته the best place I've been to is India. بهترین جایی که بودم probably محتملاً باید هند باشه از لحاظ ویژیتریان ها. و آخری هم که برگرز بود و سوالش چی بود؟ من یه دور دیگه سوال بخونم. food in a vid food اینم اینجاست. پارت اول in the US there are only certain things you can eat with your finger like burgers. اینجا خیلی واضح گفته دیگه توی US. تو سوالم داشتیم این US چه غذایی رو گفت با دست میخوریم. اینجا هم قشنگ خودش نوشته شما تنها غذایی که میتونی با دست بخوری چیه؟ برگر like burgers for example. خب بس بچه نگاه کنید یه خطی رو برمیدارن از تو تکست. یک لغت امکان داره تا 3 لغت خالی بذارن، یعنی در بیارن از اون تکست. شما با توجه به تکست
با توجه به کیورد هایی که میتونی تو اون سنتنس پیدا کنی، لغات قبل و بعد جا خالی، حالا یا فقط قبل یا فقط بعد، حالا تو اینجا همش فقط قبل بود، میای توی تکست و اون لغت مناسب رو پیدا میکنی. به اینم دقت کنید، پارت اف اسپیچش خیلی مهمه. اینی که تشخیص بدید توش باید اسم بذارید، الان تو جا خالیه، فعل بذارید، حرف بذارید، ادجکتیو، اینا خیلی مهمه، بهتون کمک میکنه. باید تشخیص بدید که تو اون جا خالیه چه تایپ کلمه ای رو باید قرار بدید. خب اینم پایان جلسه 26م. تا اینجا برای این جلسه کافی بود. لایک، کامنت، سابسکرایب و شیر یادتون نره. تا جلسه آینده، خدا نگهدار. See you guys. Take care. Bye.